دنیا شده آماده یک جنگ جهانی، فریاد شیاطین جهان خار یهودی بیرون زده از حنجره شاه سعودی، بیرون زده از حنجره شاه سعودی. تکفیری و وهابی و داعش شده همدست، اینها همه زیر سر شیطان بزرگ است. تا روح خدا در دل این خاک دمیده، تا روح خدا در دل این خاک دمیده. دشمن به خودش یک شب آرام ندیده، دشمن به خودش یک شب آرام ندیده. کم کم همه جا میرسد آوای حسینی، بین المللی میشود این ارث خمینی. آرام و قرار همه کفر به هم خورد، بیداری اسلامی دنیا که رقم خورد. با ما سخن از جنگ مگو ما که نمردیم، ما پاسختان را به دم تیغ سپردیم. از منطق ما حذف شده واژه تسلیم، در شام و عراق و یمن آماده جنگی، در شام عراق و یمن آماده جنگی. بر ابر حاصل جوابیل ببارد، بر قلب تل‌آویو که سجیل ببارد. فردا که دم حیدری از کعبه برآید، فردا که دم حیدری از کعبه برآید. دوران معاوی صفتها به سر آید. این پرچم شیعه است که بر قله دنیاست، هر کس ز علی دم بزند هموطن ما. یا حیدر کرا زند نقش به زودی، یا حیدر کرا زند نقش به زودی، یا حیدر کرا زند نقش به زودی. بر پرچم سبز عربستان سعودی، بر پرچم سبز عربستان سعودی. حیدر حیدر